خوبین؟ متاسفانه من خوب نیستم. تبم ادامه داره. درمان سه‌دارویی شروع کردم. جواب میگیریم انشالله. امروز خیلی اگر مسکن بخورم چشم کف دستشون میذارن، حضور دارن، پس امکانات باید باش. متاسفانه امکانات خیلی ضعیفه. لباسی که من پوشیدم این اصلا مناسب نیست. واقعا بیمار الستر در مزیقه است. الستر آمار مریضاش خیلی زیاده. آره ما نیروی بیمارستان احتیاج به لباس لباسمون یه بار مصرف، چی بگم، از یه بار مصرف به راحتی میشه با تامین کردن تجهیزات از کشته شدن کادر درمان جلوگیری کرد. این بیمارستان فقط یک درگاه شده واسه اینکه مریض بیاد از اون درگاه رد شه بره به سمت لقاء الله. یعنی متاسفانه اینجوری شده که مریضا مراجعهشون کمتر شده